به نام یاد خدا، هموطنان عزیز، بینندگان خوب شبکه جهانی آریانا نیوز و کسایی که در 93.5 صدای ما را به گونه زنده شنونده هستین. نمیفهم بگویم به اولین گزارش شما خوش آمدین یا خوش نامدین. خب به هر صورت شما بیننده اولین گزارش شما به گونه زنده است پیش هتل پروان یا چهارراهی هتل پروان در همینجا آمدیم. پیش یک معلم قهرمان، پیش یک استاد که سالها تدریس کرد، سالها به خاطر ما زحمت کشید، ما را در اینجا رسان، یک معلم که ما را درس داد، الف و ب را یاد داد که ما در اینجا رسیدیم. اما متاسفانه امروز زندگی خوبی نداره. بعد از تغییرات و تحولات بالاخره هر مشکلی که سر راهش آمده در زندگیش آمده که یک لقمه نان حلال از طریق ای که یک کس بیای بوتش رنگ بکنه، باز یک پول به دست بیاره به طرف خانه بره. میخوایم که باش قصه بکنیم از مشکلاتش، از زندگیش که چرا اتش شد و در ضمن هدف آمدن ما ای هم است که هدف آمدن ما اینجا به خاطر از این است که کسایی که توانایی کمک را داره، کسایی که میخواد که دست یک هموطن خود را بگیره، اونا ببینن مستقیم بیاین با آدرسش پیش هتل پروان همینجا کمکش بکنن. بیایم که میخوایم با استاد هدیه گپای داشته باشیم. استاد سلام برای خودت، صحبت بخیر، چی حال داری؟ صحتت خوب است؟ سلام به شما و سلام به کسایی که مرا تماشا میکنن. قربانتان. ما بازم تکرار میکنم که افتخار ما هستی، قهرمان هستی، اما در این شرایط نه دیگه که خود در این سن سال بعد از اینکه قدر زحمت کشیدی به خاطر اولادای وطن در مکتب تدریس کردی، درس دادی، اما خودت دهت یک وقت بیای این رقم یک کار بکنی نه، اما قهرمان هستی به دلیل از اینکه یک اقدام کردی. اما در این سن سال یک گوشگک آرام، یک آب نان برسه که شما باید این وقت نیست که شما کار بکنین، وقت است که ثمره خوبش باید میدیدین که شما یک معلم بودین، استاد بودین. بیایم از این پرسان بکنم که خودت چند سال سن داری استاد؟ خودم 45 سال. 45 سال سن دارین. ازدواج کردین، اولاد دارین دیگه حتما؟ نه، ازدواج کردیم، 5 طفل اولاد دارم، 3 دختر و 2 بچه. دختر و بچه چی کار میکنن؟ دختر که اولادش همش اولادای ما مکتب خلاص کرده دیگه. دختر کلانم قابلگی عالی را خوانده، بچه کلانم کامپیوتر ساینس خوانده. کلشان یعنی تحصیلات عالی را خلاص کرده؟ جان کلشان خلاص کرده دیگه. امسال بچی خوردم هم دیگه 12 دیگه بخیر خلاص کرده دیگه 12. شوهر محترم بیکار در خانه هستن. اونا هم بیکار است؟ جان بیکار هستن. دختر و بچه شما فعلا واقعا شما را در این وضعیت چی رقم دیده میتونن نمیتونن؟ نمیتونه برادر، دیده نمیتونه، اما چاره چی است؟ پشت کار میگردن نمیافن، کار نیست. بچه هکم گفتم کامپیوتر ساینس است، خوب انگلیسی را میاداره، کامپیوتر را میاداره. دختر کلانم قابلگی را خوانده، اما میتونه کار کنه، نیست کار پیدا نمیشه و کس هم دست ما را نمیگیره. در کدام سال از مکتب فارغ شدین؟ باز بعد از مکتب رفتین به دارالمعلمین، بعد از او فارغ شدین خودتان قصه بکنین. والا اگر بگویم که از وقتی که اقتصاد سر ما فشار آورده بیخی هم تحافظی خود ما حدث دادیم. منطقه ما 12 خلاص، دو وقت ما 12 بود میچلید، 12 خلاص کردیم و این تقریبا یک زیاد شده دیگه که ما مکتب خلاص کردیم. قرار دقیقاً به یاد من نیست، زیاد شده که ما مکتب خلاص کردیم و دارالمعلمین هم کم خواندیم. خب بعد از او باز چند سال تدریس کردین، درس دادین؟ 5 سال، مدت 5 الی 6 سال. مدت 5-6 سال. های مختلف جانو. شخصی و دولتی؟ تنام دولتی بوده، شخصی نبوده. دولتی بوده. جان و دولتی بوده. شما وقت درس میدادین چند معاش داشتین؟ 6000 الی 7000. دمی چند ساله که درس میدادین؟ جان هم 6. اولا خب بخی 5000 روپیه بود. بعد دمی اواخر کم ماش ما بلند شد.
در کجای کابل زندگی میکردین تا بالا؟ ما در یک 10 سال ارزان قیمت بودیم. بعد از 10 سال فعلا یک 3 سال میشه که دالمان آمدیم. در منطقه دارلمان؟ آباد جانا دوغاباد. اصلا در اون منطقه دیجا نه دیگه طرف هم دوغاباد آباد جانا دوغاباد زندگی میکنیم. خانه کرایی است؟ جان کرایی است. این قریبا 8 ماه کرام سر ما مانده. دیگه صاحب خانم ما را جواب داده که باید برین برای این خانه پیدا کنی یا کرایه. چند کرا میدادی؟ 5000. 5000. در حکومت قبلی که شما میرفتین به مکتب از همون ماش دیگه باز کرای خانه رو خودتان میدادن یا کس دیگه کار میکرد؟ خب پدر اولادم در یک شرکت آشپز بود. بچگکم هم یک جای کار میکرد. خودم هم وظیفه داشتم. باز میشد تقسیمات میکردیم. یکی ما خرج خانه رو میگرفتیم، یکی ما کرای خانه رو میگرفتیم. مدیریت میکردین زندگی؟ مدیریت بله. فعلا دیگه؟ فعلا هم اگه بیکار است فینم خودم در کار هستم. اتو کدام سختی که حال آمده قبلا هم آمده بود سرتان یا اگر خودت بگویی که مثلا چرا خودت آمدی امی بوتارک رنگ میکنن انتخاب کردی که باید بوت یک نفر رنگ کنی که یک دبی سرپا برد بته؟ دلیلش فقر به این روز سر ما آورده. دلیلش فقر است. یعنی که در گذشته ما گفتم تو مشکلات آمده بود که باز نه خیر نی. حالت نرمال زندگی ما میچلید. بعد از تغییر آخرت شده؟ جان بله. دیگه هیچ راهی نبود؟ دیگه کدام راهی نبود و از خودم دست ما را نگرفت، بیگانام دست ما را نگرفت. من مجبور شدم که رو بینمی کار آوردم. تا روزها ما گرسنگی را تیر کردیم، شبها گشنگی را تیر کردیم. امیال هم ما سپری میکنیم، امی فعلا هم سپری میکنیم. امیال هوا سرد است، ما چیز نماندیم دیگه. گشنگی رو به حوج خود تیر کردیم و تیر هم امی فعلا هم میکنیم. این چند پی که من کار میکنم می جایی را نمیگیره. کرای خانه 8 ماه شما بسنجین 5000 چقدر پیسه میشه؟ 4000. من نفهم چی بگویم. هم سوالای من برام خورد. او زمان میگن یک کس را درک میکنی که خودت در جای از او قرار بگیری، عملا بیایی کارش ببینی و دت یک جای بیایی بشینی و بود رنگ کنی، یک درپا 20 روپه کس برات بته نته. حالا خوب کس رنگ هم نمیکنه بوتایش در بیرون. شاید هم دم خانه یک بوتل رنگ که خریدن یک چند روزشان دوام میکنه. از خیش و قوم از کسایی که فامیلایتان است اصلا کوچکترین یک کمک دستگیری نکردن؟ نه خیر نی. نه خیر نی. از هیچ کس. فقط خداوند شما دوستا. ما بسیار معذرت میخوایم. من درک میکنم الله رحم کنه بالای ما شما. اگر امی کار از خانواده به جای خودت یک نفر یک کار دیگر را میکرد یا این کار ششتین گپ زدین با مادر اولادا با پدر اولادا؟ نداشتم سرمایه، چیز نبود. دست خالی بود دیگه. چی میکردیم؟ دست خالی چیز جور نمیشد. دست من نمقه میشد که نمی کارم میکردم. دست خالی بود. پدر اولادای ما قرار بی غیرت نیست. خب مگم دست خالی بود. از بچگه که ما دست خالی بود دیگه. خودم توانم نمقه میشد که آمدم این کارم میکنم. روزی پیدا میکنم یک لقمه. دست خالی برادر هیچ چیز جور نمیشه. هیچ چیز. فقط همه قرار میکردم که من اینم یا اینم قرار روزی را پیدا میکردم برشان. طرفش گاماده میکردم برادر دوست داشتنی. مداد مرگ نجاتشان میدادم. وقت خانه میرین خدا دختر بچه شما چی میگه امیال وقت بعد از کارتان میرین طرف خانه؟ گپ اونا چی هست؟ میشه بی اندازه دختر کلانم هم جگر خون میشه، گریه میکنه. بچه کلانم هم ریمه میبوسه، گریه میکنه. میگه مادر تو میری کاش که به ما کار میبود که بچه تو ما میرفتیم، ما وظیفه اجرا میکردیم. بزرگیشان سرشان میبوسم، میگم خیره بچیم
هیچ پروا نداره. این روزا گذشته نیست، یا یک خاطره بر آدم میمونه. خیر بچیم، هیچ جگر خونی نکنین دیگه، تیر میشه برادر این روزا. بخیر باشین. کسی تا به حال کدام کوچکترین کمک از هموطنای ما، از کسایی که در کابل هستن یا بیرو، کسی تا به حال به هیچ کمکی نکرده؟ با خدا از بیرو خو هیچ کمک طالب برای من آمده. هموطنای ما یک چیز کمکی کردن. انشالله که بخیر دیگه هم کمک بکنن. گفتنی چی است برای مردم، برای حکومت امارت اسلامی؟ خواست چی است؟ من خواهش میکنم از امارت اسلامی که برای خانما وظیفه بده، در مکاتب برای دخترها باز کنه، زمینی کار بر بچه های ما میسر کنه، به شوهرای ما میسر کنه. ما از امارت اسلامی خوش هستیم، راضی هستیم، هیچ مشکل نداره. فقط زمینی کار به خانما میسر شود که وظیفه بره، در مکاتب به دخترها باز کنه. دیگه اینمی خواهشم از امارت اسلامی، از دیگه من کدام گفتنی ندارم برادر. بخیر باشین. بسیار تشکر. امیرم برام بگوین که باز امیر صبح که میاین تا دیگر می باشین، چند بجه میاین، چند بجه میرین و چقدر باز کاربار میشه نمیشه؟ ما خودم صبح که 6 بجه از خانه مبرایم تا اینجا که میایم 8:30 20 کم 9 میشه. باز 4 بجه مبرایم، باز 6 شام خانه میرسم. پس 4 بجه باز خود تنها میری؟ تنها میری؟ جان تنها میرم، تنها میایم. بسیار زیاد تشکر از اینکه بیننده گزارش ما، بیننده اولین گزارش ما به گونه زنده از چهارراهی هتل پروان با استاد عدی که عمر خود صرف تدریس کرد، صرف زحمت کرد به خاطر اولادی وطن، به خاطر ما. امروز اگر حفیظ امیری اینجا ششته گپ میزنه، از برکت و نمو معلم است. از برکت و نمو معلمه که ضرب زبانی رو برای ما یاد داد، راه رفتن برای ما یاد داد، گپ زدن برای ما یاد داد. اما اینی است وضعیت فعلی در کشور ما، از مردم ما، به خصوص از استاد هدیه. واقعا که دستای شما از بوسیدن است. قربان شما شم، خدا نکنه. خداوند شما را حجر بده، ثواب بده و خداوند وطن ما و شما یک آرامی و صلح بخیر بیاره دیگه، که دیگه جوانای ما از بین نره دیگه. خداوند یک آرامی از خداوند میخوایم. بسیار زیاد تشکر. الله رحم بکنه. ما همراه خودتم به تماس می باشم. دوستای هستن که همراه از اونام صحبت میکنیم. حتی خواهش میکنم از تجارای ما، از عزیزای ما که دستشان میشه در اینجا هستن، بیرون از افغانستان هستن، فامیلا را پیدا بکنین، دوستایتان را پیدا بکنین، کسایی که با اعتبار باشه. اما یک چهار و پیرک شما من نظر میگیرین برای استاد عدیه، اما تو بسیار به شکل خوبش بیارن و دستش برسانن که یک کم حداقل یک گوشه از دردهای زندگیش دوا شود. بسیار زیاد تشکر. از شما هم تشکر. من از برادرای خود خواهش میکنم که خواهر مریض خود از سر سرک جمع کنن. خواهر مریض خود از سر سرک جمع کنن که بسیار وضعیتم خراب است، هیچ چشته نمیتونم. از روی مجبوری آمدیم که نفقیم، عیالم گشنه است. او خاطر آمدیم که روزی رسان پروردگار است، خودم یک واسطه است. برادرایم خواهر خود از سر سرک جمع کنم، می خواهشم از برادرایم است. بسیار تشکر. از شما برادرم تشکر. تشکر از شما هم که
بیننده اولین گزارش ما بودیم. در حال حاضر شما و استودیوی صبح و زندگی.